این نتیجه کار یک طراح مد است که از قضا پرستار هم هست. It does have elastic ear loops. این ماسک دارای یک بند انعطاف پذیر برای پشت گوش است و از یک سیم هم در قسمت بینی استفاده شده تا هر کس به اندازه صورت خود آن را تنظیم کند. قبل از اینکه مرکز جلوگیری و مهار بیماری آمریکا دستورالعمل خود در قبال استفاده از ماسک را تغییر دهد و استفاده از آن را توصیه کند، بعضی مردم از ماسک استفاده می‌کردند. وقتی سونیا اسمیت کانگ شنید که کارمندان صحی با کمبود ماسک مواجهند، او شروع به تحقیق و طراحی ماسک از تکه‌های اضافی کارگاه طراحی لباس خود کرد. او ماسک‌های طراحی شده اش را در رسانه‌های اجتماعی پست کرد و با استقبال قابل توجه هم روبرو شد. در زمان کوتاه ما صدها سفارش نه تنها توسط کارمندان صحی دریافت کردیم، بلکه توسط کسانی که به خاطر مشکلات صحی می‌خواستند از ماسک استفاده کنند و یا اینکه صرفاً برای خرید و قدم زدن می‌خواستند از ماسک استفاده کنند. به ازای هر ماسکی که سونیا می فروشد، عاید یکی از آن برای کمک به کارمندان صحی یا نیروهای امداد در نظر گرفته می شود. سونیا تا به حال صدها ماسک برای کارمندان صحی در سرتاسر آمریکا فرستاده است. با گزارش وبسایت اتسی که وسایل دستساز می فروشد، در دو هفته اخیر ماسک های خانگی بیشترین بازدیدکننده را در این وبسایت به خود اختصاص داده است. این وبسایت اقدام به ایجاد طرز العمل برای کسانی کرده که ماسک می فروشند. پس از آنکه نتایج تحقیقات نشان داد که بسیاری از افراد بدون اینکه حتی علائمی داشته باشند ممکن به کرونا ویروس مصاب باشند و آن را به دیگران انتقال دهند، مرکز پیشگیری و مهار بیماری آمریکا پوشیدن ماسک را به شهروندان این کشور توصیه کرد. در واقع تلاش ما برای این نیست که کس شما را مبتلا نسازد، بلکه نمیخواهید شما دیگران را مبتلا سازید. فراس نظارت بر برنامه مهار بیماری های ساری در 8 شفاخانه هیستون متدوس را به عهده دارد و از مردم می خواهد که برای اطمینان از جلوگیری از ابتلا به کرونا ویروس حتی با پوشیدن ماسک در اماکن عمومی باید در حدود 2 متر از دیگران فاصله داشته باشند و از لمس ماسک هنگامی که از آن استفاده می کنند خودداری کنند. مرکز پیشگیری و مهار بیماری آمریکا از مردم خواسته است که از ماسک‌های تکه‌ای استفاده کرده و اجازه دهند ماسک‌های جراحی و N95 برای کارمندان صحی حفظ شود. در این میان سونیا و تیمش مصمماً تا همچنان به دوختن ماسک و فروختن ماسک‌های دست‌ساز و البته اهدای آن به کارمندان صحی ادامه دهند. یلدا بکتاش، تلویزیون آشنا، صدای آمریکا، واشنگتن.